درود فراوان خدمت شما از نوع بعد خیابون ستارخان هستیم. همونطور که نقشه می‌بینید این مسیر رو می‌خوایم با هم بریم. حالا میریم در آخر هم بازار سنتی ببینیم که چی می‌بینیم تو این 8 غروب تقریبا وسط هفته است. میدونید اینجا جزو مهد خورد و خوراک و بازار و خرید و اینجور چیزا تو ناحیه غرب تهران. خب من که این منطقه رو خوب بشناسم میدونن که خیلی از خریدا و اینجور چیزا تو این خیابون انجام میشه، چه رستورانای خوب، مراکز خرید مثل طلا و پوشاک، ویتامینه، همه چی اینجا به خوبی میشه احساس شد. یه شلوغی خاص خودش هم داره، همیشه خدا اینجا شلوغه. اگه اینجا کمتر حرف میزنم برای اینکه اینجا یه حال و هوای بازاری خاص خودشو داره. بیشتر به خاطر اینکه خیلی عزیزان خواسته بودن که بیام اومدم. نه اصلا کلا ویتامین ای همه شلوغه. انقدر که هوا گرمه، بیشترش به خاطر اینکه الان بازارشون داغه دیگه. تو هنوز هم داره ساخت و ساز به سرعت انجام میشه. الان من دارم از زیر یکی از این ساخت و سازها رد میشم. اونورا معلومه به تازگی ساخته شده، همین خالیه. جزو محله قدیمی تهران هم محسوب میشه، تو تقریبا میشه رو غرب تهران. برای نمایندگی لوازم خونگی با اسباب بازی، موتور، آیپد، مارکت. اینجا مینوشو برداشتم آوردم با خودم، گفتم شاید براتون جالب باشه بخونیمش. سمبوسه 20 تومن، سیب زمینی 40 تومن، پاستا 90 تومن، کوچیک بزرگ 120 تومن، مرغ سوخاری 2 تیکه 90 تومن، 3 تیکه 135 تومن. دیگه خودتون قیمتا رو میبینید دیگه، همینجوری واقعا هم روی بالاست. جالب بود. بله اینجا هم یه مغازه است که ساز میفروشه. عزیزانی که علاقه دارن مسلما هم تک مغازه است، یعنی بیشتر نیست. حالا من نمیدونم دقیقا مدلش و اینا، ولی کلا موسیقی آدمو زنده نگه می‌داره. نواختنش که جدا، گوش کردنش هم که تجربهش دارم، حس خوبی داره. خیلی از شما هم دارید. این جلوتر میشه بازارچه ستارخان که روی اتوبانه. قبل اینکه بریم سمت بازارچه
اینجا یه فروشگاه رفاه هست. من اونجوری که از شما عزیزان متوجه شدم فروشگاه رفاه در قدیم مثل اینکه کوروش بودن. حالا نمیدونم اینم همین بوده یا نه. دوست دارم شماهایی که خاطرتون هست به من بگید که آیا اینم در قدیم اسم فروشگاه کوروش بوده یا اینکه نه جدیدتر ساخته شده. اینجا خیابون خسرو شمالی. اون اسمای قدیمشون اینجا پیدا نمیشه، برای من جوری پیدا نکردم که بتونم اسم قدیمیشو پیدا کنم. خیلی فله فروشی و آب لیمو فروشی و پروتئینی و آب قوره. میدونم که خیلیاتون قوره رو دوست دارید، آب قوره برای سالاد یا غذاهای ترش واقعا یه نعمت. مثلا آشپزی ایرانی آب قوره توش هست، بعضی از غذاهامون واقعا احتیاج داره. این بازار رو میگم، این بازار یا همون فروشگاه کوروش. نه منظورم فروشگاه رفاه بود. این فی‌البداهه صحبت کردن هم این اشتباهات رو داره دیگه. شما عزیزان به بزرگی خودتون منو ببخشید. این فروشگاه رفاه نه اشتباه گفتم، فروشگاه شهرونده. خب بریم سمت ستارخان. بازارچه ستارخان در اصل میشه گفت. حالا اگر یارو داره کارش اینجا پر است اسپورت ماشینه. حتی بعد از بازارچه ستارخان، یعنی همین خیابون ستارخانی که مستقیم میریم، همه باند و ضبط و رینگ و اسپورت و همه سری ماشینه. یه تیکه هم که اینجا شبا اکثرا میان برای شب نشینی و ساندویچ و فسفود و حالا اینکه این آب میوه جدید است که با طعمه با چکش میزنن روش خورده میشه. حتما یه روز براتون ویدیوشو میگیرم، یا چیز نیست که الان این کارو کنم. می‌بینید که بازارچه ستارخان زیر پل یادگار امامه. یه حالت راست بازار داره. ریشهش اینجوری بود که می‌خواستن یه حالت بازار بزرگ در بیارن ولی نتونستن همچین پلانی در بیارن. در 2 طبقه است زیر اتوبان. قیمتش همه متوسط، رو به بالا کم داره، همیشه هم شلوغه. فکر کنم 3 یا 4 تا مرکز خریدم توشه. پاس آگاد خود ستارخانه، یه چند تا دیگه مثلا حضور ذهن ندارم نسبت بهش. میریم داخلشو، بعدش از حضورتون مرخص میشه. نمیدونم چند نفر اینجا خاطره دارن با این بازارچه سنتی ستارخان. یه کافه خیلی جمع جورم بالاست. بریم سمت ورودی جنوبی فاز 1. اینجا هم که میره سمت فاز 4ش.
بریم داخلش. وسط هفته هم که میای اینجا واقعا شلوغه. اکثرا وسایلی که مربوط به خانوما میشه، حالا لباس، لوازم شخصی، شال، تر، روسری، شونه، همه جوره مربوط به خانوما میشه. من میگم لباسای پارتی با نور بنفش داره دیده میشه، آره بنفش آبی. مثلا تو مهمونی ها میپوشن و رقص نور و اینجور چیزا. قیمتاشون خوبه ها، حالا کاری ندارم، من که خرید نکردم ولی دارم میبینم نسبت به جای دیگه قیمت بدی نداره. شما از پاخورش میتونید بفهمید که حسالش چجوریه. این طبقه بالاشه دیگه، هر 10 تا مغازه یه حالت وید داره به کامل شیک داره رو به پایین. نام سماور زغالیه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی پر انرژی، بدرود.